بشمار. کجا باشن؟ دوست داری کجا باشن؟ دو تا سریعات براتون بزنم، اون یه سریع دو تا هفتن باید سرش براتون بزنم که خودتون بتونید قلاب بزنید. چه اسم شما هستی؟ حسین. بیافته معلق باشه. حسین معلق بخوری یا وایس بسیج؟
اینجا گرم ما نگاه اینجا صندلی هست زردی که شرف شم دعای شرف شمس هم میشه من روزخواه نمیگیره ای سرزمین من شورا ولی میهن یه دریا سیچونی که من دارم در جان من جانی آواز می‌داری با آسمان عهد و پیوندی دیرینه دارم خوش اومدید.